مادرشم مثل خودش مکار و فتنه‌گر بود. با حیله و نیرنگ داداشم و بازی داد. دخترشم شاهمیر رو گول زد. یه عمر من و مامانم وقت گذاشتیم و تمام راه و رسم زندگی رو بهشون نشون دادیم. ما خواهر و برادر اونقدر به هم علاقه داشتیم که مردم میگفتن شما یک روح در دو بدن هستین. یادمه وقتی میخواستیم این خونه رو بخریم داداشم گفت صفیه جون نگران نباش، یا من و تو نداره که. تو خواهرمی، همیشه کنارتم. پس شما قرضای دایی رو بهش پس ندادین ماما؟ عمرش کجا مهلت داد که قرضشو پس بدی؟ چند دفعه بابا تلاش کرد ولی اون گفت همونطوری که آزرا مال خودتونه این خونه هم مال شما باشه. من از کجا میدونستم که یه روزی این دختر بیچشم و روش ادعای مالکیت میکنه؟